سلام بچه‌ها، به کانال من خوش اومدید. من مصطفی عارفی‌ام و بریم سراغ آموزش. خب بچه‌ها، تو این قسمت می‌خواستم باهاتون راجع به انواع کفش‌های اسکیت صحبت کنم که چه مشخصاتی داشته باشه، چه کفشی بگیرین خوبه حالا برای تمرینتون، بیشتر براتون دووم میاره و حالا یه سری مشخصات بهتون میگم که حتما برای اینکه بخواید کفشتون رو تهیه کنین حواستون بهشون باشه. اولین چیزی که خیلی مهمه توی کفشتون اینه که کفی خیلی خوبی باید داشته باشه. حالا من ساده ترین کفشی که میشه پیدا کرد توی بازار براتون آوردم، کفش ونس اولد اسکوله که همه جا هم میتونین پیدا کنین، ولی برای استفاده حرفه‌ای خیلی مناسب. مثلا برای کسایی خوبه که میخوان تازه شروع کنن و مثلا در حد رایت کردن و آموزش‌های مقدماتی، ولی اگه بخواید حرفه‌ای‌تر کار کنین اونجا باز جلوتر بهتون میگم چه کفشی براتون مناسبه. کفی خیلی مهمه تو کفش اسکیت. کفیتون حتما باید نرم باشه و لایه بزرگی داشته باشه. اگه لایه‌اش کم باشه یا کوچیک و کوتاه باشه خیلی پاتون رو اذیت میکنه. موقعی که بخواید حالا از جایی بپرین پایین، پاشنه کفشتون خیلی زود خراب میشه، پاتون خیلی درد میگیره و اینا. و لج کفشتون خیلی مهمه. لج کفشتون مهمه چرا؟ چون که میخواین وقتی حرکتی بزنین با اسکیت بورد، قراره که کفشتون رو روی اسکیت بورد بکشین، روی لایه گریپ تیپی که روی اسکیت هست. برای همین لج کفشتون مهمه که یه ذره دیرتر خراب بشه و بتونین راحت‌تر باش تمرین کنین. و میمونه لایه روی کفش که این هم دو تا حالت داره. یه حالتیه که جنس چرمی داره، جنس مثلا کنواس داریم. بهترین حالتش حالتیه که مثل جیر میمونه، یه ذره مثلا سفت‌تر و بهتره برای اسکیت. ولی این کفشی که الان براتون آوردم به درد استفاده حرفه‌ای نمیخوره، به درد آموزش مقدماتی میخوره. خب برای اینکه حالا بخواید کفش اسکیتتون رو تهیه کنین حتما باید اینو در نظر بگیرین که کفیش صاف باشه. یعنی به این حالتی که الان میبینین مثلا کفش ورزشی نباشه، کفش کوهنوردی نباشه که حالا عجیب غریب باشه، مثلا لژ باید کفیش حتما صاف باشه. مثلا لژ مثلا رانینگ نباشه، بالا پایین باشه و شیپای عجیب غریب داشته باشه. کفش مثلا چرمی و پلوخوری نباشه که به درد تمرینتون بخوره. بعد وقتی که تمرین میکنین، مثلا حالا کفش خودم بهتون نشون میدم، بعد از اینکه یه مدت تمرین کنین کلا کفشتون پاره میشه، یعنی اصلا یه جور عجیب غریبی که دیگه نمیتونین استفاده کنین. بعد شما مثلا پا راست باشین میتونین کفشتون رو با کسی که پا چپه عوض کنین، باز با دوستتون میتونین تریدش کنین که بیشتر بتونین از اون کفش استفاده کنین. و اینکه حالا کفش ساقدار هم میتونین استفاده کنین برای اینکه اسکیت مثلا نخوره توی مچ پاتون یا یه سری آسیبا نبینین. کفش ساقدار هم خیلی خوبه، خیلی به دردتون میخوره. خب راجع به کفش خودم یه ذره صحبت کنم. این بعد از اینکه کفشو بگیریم باهاش زیاد تمرین کنین یه همچین حالتی. حالا این چیزی که میبینین روش زدم این چسب مخصوص اسکیت بورده که میزنین روش، مثلا دیرتر خراب میشه و بهتون کمک میکنه حالا بهتر اسکیت کنین تا یه حدی. بعد اینکه این کفشی که من دارم یه خورده با اون کفشی که بهتون نشون دادم فرق میکنه. جنس روش فرق میکنه، مدل لجش فرق میکنه و کفی که توی خود کفش هست فرق میکنه. حالا کفیش هم بهتون نشون میدم. برند اتنیز، مدل کریس جاستینه که خیلی کم میتونین گیرش بیارین، کفش نایابیه نسبتا. و اینکه حالا شما میتونین برندهای اسکیت بورد رو برین توی گوگل سرچ کنین مثلا اسکیت بورد شوز یا اسکیت شوز، تمام برندهای اسکیت رو میاره. مثلا برند اتنیزه، برند امریکا خوبه، برند دی سی خوبه و 90% کفشایی که میزنن کامل مناسبه برای تمرین کردن اسکی. یه توضیح هم راجع به کفی کفش بدم. بچه کفی کفش خیلی مهمه. این کفیش برند گلوبه که خیلی متفاوت تره نسبت به اون کفشی که بهتون گفتم. کفیش خیلی نرم تره، مثلا قسمت پاشنه‌اش خیلی ضخیم تره و کلا پاشنه‌تون درد نمیگیره اگه با این تمرین کنید. کفی کفش هم خیلی مهمه، این برند گلوب. خب این کفیش کفی لاستیک ماشینه، مارک میشلینه، شاید خیلی‌ها بشناسن. این کفیش خیلی متفاوت تره نسبت به اون کفش قبلی که بهتون توضیح دادم و از همینجا شما میتونید بفهمید یک کفش اسکی شوزی که خیلی حرفه‌ای‌تر با کیفیت‌تر باشه با یک کفشی که نسبتاً خیلی معمولی باشه و فقط برای یه سری استفاده خیلی ساده مقدماتی. خب ببینید فرق بین یک کفش ارزون که کیفیتش پایین‌تره نسبت به یک کفش گرونتر که کیفیتش خیلی بیشتره کاملا مشخص میشه. یعنی شما اگه با یک کفش حالا ونسی که آوردم حدود قیمتیش 1500 ولی کفشی که الان پامه تقریبا نزدیک 5-6 تومن قیمتشه و شما اگه با یک کفش بی کیفیت تر کار کنین هم پاتون آسیب میبینه هم کفشتون خیلی زودتر خراب میشه، یعنی دوامش خیلی پایین‌تر به نسبت کفشی که کیفیتش بالاتر. و بهتون پیشنهاد میکنم اگه میخواین حرفه‌ای کار کنین حتما هزینه کنین کفش خوب بگیرین، چون کفش فیک و بی کیفیت هم به پاتون آسیب میزنه هم خیلی زودتر خراب میشه به نسبت
کفش اورجینال با کیفیت. خب بچه‌ها مرسی که این ویدیو رو دیدین. این ویدیو اولین قسمت از آموزش اسکیت بوردمون بود. من یه دونه دوره کاملا رایگان دارم درست میکنم که توی یوتیوب یه دونه پلیلیست براش درست کردم و شما میتونید اونجا برین تمام قسمت‌ها رو ببینید و کانالمو حتما سابسکرایب کنین. مرسی از اینکه وقت گذاشتید.